مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 9 نوامبر سال 2023 از آشکار شدن باز یک حالت قلابی هنگام خرید و فروش ماشین خبر داد. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخله، هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیشیا معاین کرده شد که مرد 43 ساله ساکن نوای باباجان غفوروف که پیش با ماده 247 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است، ماه اپریل سال 2023 به باوری مرد 41 ساله ساکن شهر دوشنبه در آمده از اون ماشین شخصیش تمغه مرسدس بنز را به مبلغ 124,000 سومانی طریق نسیه گرفته تا حال مبلغش رو برنگردانیده است. نسبت به گمان برشونده پرونده جنایتی بر اساس ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. تفصیلات دیگر این حالت مردم فریبی نشر نشده است. خود مرد گمانبر به قلابی و جبر دیده برای شرح مستقیم ماجرا بین آنها دسترس نیستند. وقتهای آخر در تاجیکستان موردهای قلابی به خصوص موردهای فریب هنگام معامله های تجارتی خیلی زیاد شده است. افراد قلب دست مردم زود باور را با هر راه و هر بهانه اکثرا در معامله های تجارتی فریب داده پول یا مالهایشان را از خود می کنند.